دوستا و قومای گل سلام. یک چند دیر پیش صدر ایران که که آقای پزشکیان است یک تقریر کرده بود. منی تقریر گفتد که مثلا همونطور که مردمات در منی یوروپ هستند که منی یورپی یونین است. بیشک اونجا یک بلوک ملک است، لیکن تو بغیر ویزا یا بغیر چیزا تو که بال میشی یا زیر گاڑی یا زیر ترین تو از یک ملک دیگه ملک موری بغیر از اینکه تو ویزا د کار شونه یا بغیر از اینکه مثلا که خالی تو یک تیکت مونی بس بال شده موری یا فرض مثال تو درایو کده از یک ملک دیگه ملک یورپین موری بازو همی سوال کدد که چرا مسلمان ها کسته میر نمیتونه، چرا مثلا یک آدم بال شده فرض مثال کسته از تهران دینوان مثالی که بزونی هستم فرض مثال یک آدم از تهران بال شده بوره متر بغیری چیزا کسته بوره سفری کربلا را کنم زوره بوره حج کنه متر بور دیگه ملک عربار کسته بیگشته یا فرض مثالی طرف پاکستان با یا طرف سنترال اشیا بوره یا گو آدم کسته سنترال اشیا میتر بغیری ویزا بغیر چیز کسته از یک ملک دی مسلمان دیگه ملک مسلمان رفته زیارت کنه حج کنه یا بیشنه کاربار کنه یا بیشنه تجارت کنه دیگه ای کبی آقای پزشکان کسته زیاد تیر نشدد که ما اوش کدی که مثلا کسته ترکی حکومت ترکیه کسته دهل قد اسرائیل همکاری اسرائیل مترکش مو خبر استین قد همکاری غرب قد همکاری گلف کنتریزی عرب کسته ملک عرب است قد همکاری از نکسته حکومتی سوریه کسته چپکت صرف همون روزی که جنگی مابین حزب الله و اسرائیل همون روز که روب شد همون روز کسته اینا گه حمله کسته شروع کرد خطوخ کو ما چری مطبی استوری دروش مگم از خاطر ازی که آقای پزشکیان که د زین چی است اور کسته مو مگی پان اسلامیزم مثلا مو بگی یک تصوری که یک بلوک اسلامی گروه ها داشتن کسته شما خبرن که اخوان المسلمین امی امزیالا کانسپت داشتن که فرض مثال کسته پوره مسلمان ملکا کسته یک جای کیش نه. خب بزموتر کسته عثمانیه که مثلا حکومتی که مثلا منی ترک است منی امروز نه ترکیه کسته که پیشنه حکومت ازی خیالی مطلب سیکولر حکومتی از اینکه د پیشتر که مثلا حکومتی بود خو پوره خلافت بود یا خو پوره امپایر بود دیگه او خلافت عثمانی کسته می تصور داشت که پوره مسلمانان کسته یک جای کی کنه دیگه این کانسپت کسته داعش هم داره که میگم کسته پوره مسلمان را تحت خلافت کسته جای کنی بس شما خبر استین که طالبان هم زیاد تصور داره که مو پوره مسلمان را کسته زیری یک بینر کسته جمع کنی بزمی تصور کسته اونایی که پاکستان را جور کردم می تصور داشت که مو یک ملک جوری برای تمام مسلمانان لیکن امروز تمام امزی مردمایی که تصور نه که مثلا مو کسته پوره مسلمانان کسته یک امت است تمامش کسته جاگه کشینه ترکایی که امروز بازمانده های خلافت عثمانیه او کسته قد ایرانیا کسته جنگ نه که ایرانیا میگم پوره امت اسلام را متحد کنی گه از اتحاد المسلمین وزن توخینا یک دیخ بازی میده درو کسته جنگ مونه پاکستانی که سوچ میکرد که مثلا پوره ملک کسته از برای مسلمانا باشه برای نگفته که مثلا کسته برای کدام قوم باشه گفته برای پوره مسلمان را دینوان یک قوم کرد امروز اونا کسته قد افغانستان کسته جنگ نقد قد طالبان جنگ نکته طالبانی که مگمو کسته امارت اسلامی است مثلا کسته پوره د نام اسلام کسته لیکن توخ کن مثلا دو دنه مسلمان ایش در ملک برای مسلمان ها جور کرده امارت در برای اسلام جور کرده تو خاردوش کسته بنی خود زدن میچسبن ایرانی قد طالبان سمنیه پاکستانی قد ایرانی سمنیه ترکا قد پاکستانی سمنیه دیگه توخ کال مستنی گډوډی ر داعش قد تمام مخالفه تمامی کسته میزنه خود توخ کو مستن کسته د گوش که مثلا یک تصور که انسان در ذهن خو میگیره مثلا گوش کسته خوب معلوم میشه گو گپ که گفتم میشه او شیرین معلوم میشه در دل انسان کسته میشنم گیاره می چه خوب مطلب تصور است مثل که می پان اسلامی زمر کسته ما گفتم یا کانسپتی تصوری امت اسلامی را کسته مو درو گپش میزنه لیکن منی ریل پالیټیک کې مو مای منی ریل لایف کې مو مای د منی حقیقی لایف کې مای موتونی کی یک گروه که بله پاکستان کسته حکومت نه اونا یک خاص اسپیشل انترست گروپ است که اونا کسته صرف صحیح کسته مثلا مگه ملک در نام اسلام شده لیکن
توخ حتی که باشندگان خود پور ملک هم که است برابر حساب نمیشه. خاص گروه هست که بله اقتصاد چی، بله سکیوریتی چی، بله هر چیز قبضه کرده. اما ترشم دمن ایران هم که است خاص گروه است که به شک مطلب نامش حکومت اسلامی است، لیکن یک خاص گروه است که مطلب حکومت ندی که مردمان ناله نه حقیقت میترسته. من ترکیه هم میترسته خاص گروه است که اونا بله حکومت چسبیدن دیگه و یک بلوک مردمای دیگه که زیر دست چسته. شما وش نمونی خود ترکیه علوی است، کرد است، ارمنیانز است، خوش نی که اونام باشنده‌اش است، لیکن حق و حقوق نداره دیگه. مو ترکسته شما همین افغانستان وشنن که مثلا یک خاص طبقه افغانا که است، پوری افغان هم نه خاص طبقه افغانا در نام طالبان که است، در نام اسلام که است، درو پوری چیزر که است، پوری مردمار که است از نه اختیار مردم زمین خود داره، نه اختیار ناموس خود داره، نه اختیار حق اولاد خود داره، نه اختیار تعلیم اولاد خود کسته داره، اختیار چیزی نداره. یک خاص ریزه طبقه حقوق کسته د زور کسته گرفته دیگه بله تمام هم یک کلان حسی حقوق تاجیک ازبک آذرخ یه حساب نمیشه. آذرخ فول تایپ است، حق حقوق آذرخ بالکل پایمال دیگه. توخ کو مستن کسته یا فر مثال شما کسته عربار توکن دیگه عربا کسته تمام د سر روی یک دیگه کسته زدری. اونایی که مثلا د مصر است اونا نمیخواه حکومت مصر و سعودی عرب کسته اونا اخوان المسلمین را کسته نمیخواه، اونا کسته مخالف شسته. لیکن در مقابل کسته شما وشنن که قطر است او مگرنه ما کسته اخوان المسلمین میخواه بزیالی نو حکومتی که منی سیریه ما دوم کسته اخوان المسلمین میخوایم زو خاطر کسته یک گروه که دمنی خودی سیریه است تازه که امی نو گروه که مطلب گرفتن دهشت گردایی که حکومت سیریه قبضه کردن دیگه. تو خاص دیل زو کسته یک نو گروه بداشته که اونام گمو حکومت سیسی را کسته چپانی مثلا کسته مو علی سوریه مو کارش ختم کردی علمو کسته د جانب مصر کسته میچسبه. خب ما مطلب چرئی تمام از این گبار کسته ما درو میزنم از خاطر از این ما تمام گبار زدم گفتم تو یک تیم است که یک نظریه که ما یک کانسپتی که ما مثلا کسته دگو ایزم والا کسته که ما او قد حقیقی دبنی دنیا کی تو ریل پالیټکس میچله، ریل مفاد مردم کسته میچله قد زو کسته بالکل د ټکراو موره. مثلا دیگه امزو خاطر برای از لازم ما خیال کردم که مثلا کسته که تر ویدیو جور کنم از خاطر ازی که منه یک گفتگو کسته گفتار سیاسی کسته ای زمان در منه ایران کسته زیاد میچله او کسته بعض حصای آذره هم کسته متاثر کرده. اگرچه مطلب یک کلان حصی آذره تا هنوز ازی کسته د امان مندر مطلب کسته ازی کلو انفلوئنس نشدن، لیکن این ترسته که یک چیزی که مثلا امروز کسته صرف ده حد یک تخم است یا فر مثال کسته و ده حد یک سید ده یک دانه است صبح کسته میتونه در صورت یک ریزه پوده کسته بدرش نو صبح دیگر روز کټه درخت جوش نو دیگر سال کسته در صورت یک جنگل کسته اختیار کن. پس همزو خاطر ما میخواستم که برای قوما کسته برای دوستا کسته یک ویدیو جور کنم که مثلا در عنوان یک هوشدار مثلا در عنوان یک ارلی وارنینگ کسته پیش ازی که مثلا کسته چیزا کنین شما ما نمیگم مطلب ما نمیگم شما قبض مر قبول کن نمیتر که ما میگم شما متر سوچ کن، لیکن ما شما یک چند نقطه میدم که برای ازی غور و فکر کنین و شما کسته مطابق ذهن خود خود فیصله کن. مطلب شما میتونین قبض ما برای شما لاجیکل بلگه قبض ما در نظر شما لاجیکل نلگه. خب گاب چیز است اون گابی پان ترکیزم است اما ترکی پان اسلامیزم را ما کسته تصور شدم که یک بلوک گروه هایی که نارا میزنه از ایران مردمان نارا میزنه، از پاکستان نارا میزنه، از افغانستان نارا میزنه، از ترکیه کسته نارا میزنه، از مصر نارا زده شده، از سوریه کسته نارا زده میشه، لیکن لمنی پرکتیکل لمنی ریل پالیتیک کسته تمام میزنه یک دیگه خور کسته تیار است که گردن یک دیگه کسته منتی کنه. خب اینمی تر کسته گبی اینال گبی پان ترکیزم آمد. اینال ما گبی پان ترکیزم که این جماعه یک مثلا گب گفتم تا که دمنی ایران کلو دیسکشن است خاص طور پر ترکیه قد آذربایجان که است فر مثال ای کست زیاد شور میده و معلوم دارم است شما خبر هستند که گبی جیو پالیتیکس است که درو کست ددمشه و ای که مثلا شه ددمشه که آذربایجان و ترکیه را ایتنی است که فر مثال ای خالصتا ترکیش کانسپت باشه، یعنی مردمایی که ترک زبان هستند یا مردمایی که اگر زبان چه فارسیش ده ترکای فارسی زبانم که مونار کسته موگی که مثلا نسلا ترک هستند یا زبان چه کسته فارسی شده
دیگه حتی از دیل از این مردمای کانسپت برو بدر نشته، بلکه کسی خوب شون خبر هستند که ترکی کسته حصه نیتو است دیگه، یک کسته وزونج که کلان کانسپت است ده اونج کسته برو بدر میشه و متر کسته آذربایجان شما خبر هستند که ریلیشنشیپ داره، مثلا کسته خوب کوشش داره که رجحان چی طرفی غرب است و رجحان چی طرف اسرائیل است. ما نمیگم که مثلا غلط مونه صحیح مونه، هر استیت حق داره برای ازی که مثلا برای زنده ماندوی خود مجبور کنه دیگه. از یک طرف بر مثال آذربایجان، از یک طرف بلیشی ایران است، از یک طرف کسته فشار روس است، دغول ساندویچ شده دیگه، او کسته مجبور است که مثلا کسته هر جایی که شیر مدد ملاهم شه بگیره دیگه. همزو خاطر ما میگم که دنیای ریل پالیتیکس، ریل چیز کسته او کسته بسیار قد ایدئولوژی بسیار دور است. همزو خاطر خوال شما خبر هستند که آذربایجان مردم شیعه زبانش کسته ترک است دیگه، اکثر آبادی ایران هم کسته ترک زبان است، مردمش کسته مذهبش کسته شیعه است. لیکن ما توغنی که مثلا کسته امور قد ترکیه من که مردمش نسلا زیادتر شکسته ترک نیست، سه مطلب نامش ترکی هستن دیگه، نسلا ترک نبودن، زبان شکسته مثلا کسته ترک شدن دیگه. خوب باز مذهب شما کسته شما خبر است از لحاظ مسلکی کسته سنی است، لیکن تو کو نی تکراو دیگه خوب از این با کسته مو دورشنی علی مو کسته گفتم که اموتر که ما همیشه گفتم ما میخوایم پرسپکتیوی آذرگی اینجا بگم پیش از اینکه ما مثلا مسئله از که بال کنم که سوالی پان ترکیزم را کسته یا مقبولیت از این کسته یا فرمسال قبولیت از این کسته منی آذره، خاص طور پر منی نوجوان نسل آذره، پیش از اینکه مور گبدی بیا یکم بوری پس پشت بوری کم دوباره تاریخ بوری سوال بالشونه که آیا آذره حصه قبایلی ترک است که فارسی گو شده یا نه فارسی زبان فارسی کست اختیار کرده یا نه، چرکی آذر کست خودون چون خبر است که مغولم است، آذر کست ترک هم است، این دو چیز کست منی آذر کست مشترک منده. یعنی شما گفته نمیتونین، ما ایتر گفته نمیتونین که توی گودن آذر بالکن که خالص ترک باشه، گودن آذر بالکن که خالص مغول باشه، این کست منی یک دیگه کست میکس شده و علاوه از این کست ایندیان فلیورز هم است منی آذر کسته دیگه. از بعد کسته فارسی فلیورز مطلب هست چرکی مثلا کسته ایرانی هم دی علاقه بودن، عربا دی علاقه مادن، هندوستان گفتم که هندوات یک کلان حصه یک بلوک دیر کسته حکومت کردن دی علاقه کسته، حتی که یونانیا اینجا مادن کسته یک کلان دیر اینجا ماندن حکومت کردن. پس لیکن دامیننس را مدرو گپش میزنی، دامیننس که منی آذر است او ترک است و مغول است. خب دیگه نال مثلا ما کم تاریخی حواله بدم، مو چیزایی که یک چیز است که تو مطلب صرف چیزامونی مثلا کسته تو صرف کسته اور چیز بگم کسته صرف مطلب مگی ذهن خود مطلب تصورات همونی مطلب اندازه تن کسته گپ میزی بعض اوقات است که تو د بنیادی تاریخی فکرس کسر گپ میزی. خب تاریخی فکرس دمنی علاقه آذر چیز است. امروز نه جغرافی هزارجات اگر مو کسته منی شتوخ کنی منی ازی کسته دو دنه کلانترین چیزی که مثلا مو کسته پیدا میتنی که مثلا آثار شمستن حکومت چی بودن، مرکزی حکومت هایش کسته دمنی علاقه هزارجات کسته بودن. خواستمام کتیش کسته غزنویه هسته دیگه، غزنویه دبلی علاقه هزارجات مرکزی غزنویه هم کسته هزارجات بوده. از دیلی امروز نه کسته آثار باستانیش هم کسته مومینگرنی قلعه های از نه دیوالایش فوجی چاونیش کسته تا هنوز آثارش کسته دمنی مختلف علاقه هزارجات است دیگه. نالی کسته خاص طور پر بنی کوه چرکی هزارجات مثل دره مرا مثل دره وری مثل ناوا وری اکثر علاقش دیگه. غزنویه کسته برای 186 سال کسته دبلی هزارجات کسته حکومت کردن. خب غزنویه را در شما خبر استین برای فکتش یعنی میسته که غزنویه اول خو مسلمان بودن لیکن مسلمانی سنی بودن، دوم اونا کسته ترک بودن، خودون چه خود ترک بودن لیکن زبانش کسته فارسی بودن. مثلا کسته آفیشیل لنگویج که اینا استعمال میکردن منی لیترز منی تمام امروز کسته خطوط شسته مردم کسته از منی هزارجات گلو خطا کسته برو بدشته که از زمان غزنویه است تا هنوز لیترز کسته شما بله اینترنت آنلاین کسته بیگشتن شما پیدا میتن تا فست کلاس زبان فارسی لیکاش زیادتر از کسته زیادتر قباله است. قباله مثلا کسته حساب کو د زبانی که اونایی که د کویته میشنه اونا فرد مگه مثلا یک داکومنتیشنی که تو درباره زمین تو داره یا فر مثال ارسو
وراثت و از یک بابا و ده بچینی چیزا که زیادتر از داکومنت ها نوسته لیکن شما تماش تو کنی که بلیش که فارسی زبان که گپ میشه فارسی زبان که لیکای میشه غزنوی‌ها که فارسی زبان بودن علاوه شما ایرم خبر هستین که در دوری غزنوی‌ها که کتابی فردوسی که لیکای شدن مثلا که یک گلوک شاعران است که مثلا در زبان فارسی زبان ازنا که دور ازنا چیزشته در مود دوری که مثلا غزنوی‌ها که چرکی حکومت میکرده بس یک چیز دیگه مطلب دهچون باشه اینجا که مثلا مو باید کلیر باشه دیستینکت کنی وقتی که مو گوی تاریخ رو میزنی همیشه حکومتا که بوده تا پیشنه صدیره تا پیشنه صدیر که مو میگنی فرمسال ایران ده وجود ما یا فرمسال افغانستان ده وجود ما یا مثلا پاکستان ده وجود ما از پیش که اینج حکومتا که بوده اونج حکومتای خاندان بوده حکومتی قوم نبوده ایتر نبوده که فرمسال که اوغو از خود یک حکومت داشته باشه آذره از خود یک حکومت داشته باشه مثلا که بلوچ از خود حکومت داشته باشه یا فرمسال گودنه آذری از خود حکومت داشته باشه نه ایتر نبوده این حکومت یک خاندان بوده بس یه وقتی که مثلا که غزنوی‌ها که بوده خاندان بودن دیگه اینا که خاندان بودن بس اینا که چیکار میکرده که رگولر فوج نداشتن مردم هر علاقه از خود خان داشتن از خود میر داشتن از خود که بیگ داشتن اونا از خودون که لوکل خانها که لوکل ترایبل سردارا که بودن اونا از خود فوج داشت در زمان که مطلب یک خاندان است یک کلان علاقه تریتوری که پیش کی داشتن ور زمان که بخواسته د جنگ خلاف گوکس بورا بزی که اینا مردمای خور اشعار میکرد یک پورا لشکر هزار قبیله هزار چیز که مردم چیزیش میماده که فوج میماده یا لشکرش میماده و یک کټه لشکر جوړ میکرد مرافته یا اگر گو خان شي یا گو چی شي منی علاقش بغاوت میکرد بس دیگه شي جکی مرافته و خان که بغاوت چر که خو میداده نظامی حکومت این تر بوده امروز خاطر وقتی که ما درو گبی غزنوی‌ها رو میدونم این چی که شما د زین چی باشه چه که بعض مردم کستر میگشته که خو اینا کی بوده این غزنوی اینا ازبک بوده اینا کسته تارتار بوده یا فرمسال کسته اینا آذره بوده اینا کی بوده ایتر بوده که مثلا خاندان یک حکومت بوده لیکن مختلف قبایل کسته زیر دست لشکر شکسته بودن همه از نکسته صرف میکرد دیگه از منی از زی دمی تر که مطلب غزنوی‌ها که اینج حکومت میکرده از دیل از ناکسته خانهای غور یک کلان حصه فوج غزنوی‌ها بوده خانهای غور امروز شما خبر هستین غور که یک علاقه هزار جاد است باز یک خود نام پورا صوبه د نام غور است علاوه از او که یک پورا کلان قبیله آذره د نام جاغوری است که فرمسال اونا که نام شی یک علاقه نام شی غور است یک صوبه باز یک علاقه که امروز نور صرف ده حد ضلع که مثلا پیشنو حکومت افغانستان که بود مثلا آذرگو تلاش می‌کرد کثیر دنوان یک صوبه جور کنه جاغوری جار صوبه خب جاغوری مطلب جای غوریا همتر که آذرگو خودون چم خبر هست خب این مردمایی که مثلا که خانایی که مثلا علاقه غور بودن یا جاغوری بودن دیگه اینا که خانهایش هم که بسیار تقدور بوده در دوری غزنوی‌ها که لیکن اولین ترین خانه غوری که بودن مردمای غور که بودن اونا که بودیست بودن اونا که مردمایی بودن که حتی که در دور غزنوی‌ها مثلا که گفتم که غزنوی‌ها که 186 سال حکومت کرد خودونش خو مطلب سنی مسلمان بودن دیگه دزو دوران غزنوی‌ها که یک بلوک مردما که دمنی هزارجات اینا کنورت میشه مسلمان میشه لیکن مسلمانی سنی حقیقت است که مطلب سنی اینجا دامیننس داشته شروع است زبان فارسی چیزا بودن و مذهبی سنی که است و ترک که است رولش که است اینجا زیادتر بوده بس غوریا چرکی اونا که است ترک نژاد که است خودون چی ترک نژاد است منظور خاطر که است اینا منی غزنوی‌ها مضبوط بودن تا زمانی که مثلا او اینا مثلا تقدور میشن که یک زمان اینا حکومتی غزنوی‌ها رو غوریا که است مانکدو استاپ منه یعنی مثلا ماش مورد رو میگم که سنال مثلا شما اگر سرچ هم کنین شما که است خبر میشن که خودون غوریا که است در 786 عیسوی که است مطلب استابلیش شدن 700 تا 389 سال را که است اینا مثلا که است زیر اثر غزنوی‌ها بودن تا 389 سال مثلا نه خان بودن علاقه حکومت میکردن و حکومت پهلاو میکردن لیکن زیر اثر غزنوی بودن بس اینا که است در 1175 که است اینا از خود حکومت خوره اناونس منه بس از بعد اینا خودون خوره امپایر جور نه این خود پهلاو نه صرف که است افغانستان میگیره اینا که است ما پاکستان امروز نیر مورد ولی انډیا هم که است حکومت انډیا هم که است میگیره
دیگه اینا کسته تا 40 سال را کسته اینا حکومت منه تا او زمانه کسته اینا حکومت نه تا کی مغولا مای دیگه غزنویا متر کی غوریا بخشش باشه غوریا متر کی گفتم شروع کسته اینا بودیست بودن اینا کسته خاناش بودیست بودن شما نمایشم کسته آنلاین پیدا میتونین و خبرم شمور کسته موگم که کدام خانه از نه کسته بودیست بوده و کدام اول نه کینگ از نه حتی که مطلب کی امپایر که جور اولنیشم بشک نمایش مثلا محمد است لیکن اونا خودون چی کسته بودیست بودن تا هنوزم کسته مذهبش بودیست بوده از اون بعد چی کسته اینا کسته کنورت میشه دنامی چیز کسته دنا چیز کسته منی مسلمان لیکن تا هنوزم کسته منی از نه سنی کسته چیزیش غلبه بوده مذهبش کسته دیگه از اون بعد کسته مغولامای دیگه شما خبر هستند که مغولامای دیست پای خوارزم شایارم کسته جمع دیست پای زینارم کسته تمام کسته جمع نرچ قصد که مثلا اینجا داینستی بوده دیگه مغولا که اینجا مایه مغولا کسته تقریبا 100 سال اینجا حکومت نه بس 100 سال که اینجا حکومت نه بس از دیلی مغولا خود چم خبر هستند که حکومت چی شروع که عادت خونام بودیست بود مغولا که عادت شونام بودیست بود لیکن استیسته اونا کسته کنورت میشه اونا کسته خودون مغولام کسته مسلمان شدو کسته شروع نه بس مو خبر است که مغولان کسته قد آزرگویی که دمانی زرجات بودن کلو کسته میکس شدن همزو خاطر کسته مور تو چیزا کسته ترکو منگول میگه چرا نازو پیش اونام بودیست بودن اونام کسته بودیست بودن اردوش کسته هم نژاد هستن ترکا و مغولا کسته تقریبا هم نژاد هستن علاقه خود مغولستان کسته ترکا و مغولا کسته یک جایکی کسته منی میچسب بعضیا کسته شاید تر کنسیدر نکی مغول کسته بشک یک حصه ترکا هسته دیگه این طرم کسته شما گفته میتن یا شما ایرم گفته میتن که مغولا بالکل جدا کسته صوت علیده چیزه از خاطر زی جدا کسته گفته میتن که اونا بگی زیبان چی بزی ترسته خو مسئله اینه منجسته که یک کلان حصه ترکا کسته زیبان چی فارسی یک دیگهش کسته ترکی کسته گپ میزنه بس دیگه نسلش کسته اونا کسته خودت مغولی کسته گپ میزنه لیکن تو کو اینا کسته نسلا یک چیز هستن نسلا یک هستن صرف اینا کسته زبان چی بدلی میشن مذاهبش کسته اینجی دغول کسته بدلیش نه خب به هر حال 100 سال کسته از بعد مغولا اینجی حکومت کردن بس مغولام کسته منیش مسلمان میشن از بعد این علاقه کسته تقسیم میشه یعنی علاقه زرجات که بده اینجی تقسیم میشه یک نو ترکا کسته دیل برو بدر میشه و او ترکا کسته مو صفویه مگی دیگه د یک زمان میرسه که ناشمو گر آنلاین هم سرچ کنیر کسته موگه گن پاودر امپایرز د یک وقت کسته سه دنا ترکی امپایرز بوده منی کلان حصه ایران و یک کلان حصه افغانستانی موجوده یا یک کلان حصه هزارجات کسته زیر دستی صفویه ما که نه ترک بودن لیکن نه کسته ترکای شیعه بودن دیگه مو کسته از بعد مو مغولار کسته میگرنی مغولای که در ملی اندیا کسته حکومت نه یک کلان حصه موجوده پاکستان کسته اندیا یا یک کلان یک ریزه حصه کسته یک چیزا کسته یک حصه افغانستان کسته یعنی تا قندار اینما سری قندار ما بین مغولا و صفویه کسته جنگ شده بلوچستان امروز نه کسته قندهار یک حصه از درجات این علاقه کسته منی صفوی و منی مغول کسته دست به دست شده مرافته مطلب اردوش ترک بوده یک شی ترکی سنی مطلب مغولا کسته که منی هندوستان بوده و صفویه کسته ترکی شیعه اردو ترکا کسته در مابین سری بلوچستان امروز نه د سری قندهار و یک حصه هزارجات کسته اینج کسته منی خو جنگ و جدل کستم کرده ما قندهار برای اسپیشل برای خود کسته برای زو کنسیدر منو از خاطر زی که قندهار کسته نقطه عطف بوده منی مختلف قبایل کسته خب به هر حال بس دمزی دور که مثلا یک طرف مغولای ترکای چیزا کسته مغول که مطلب نسلا ترک و مغول میکس بودن مثلا کسته خالص ترک نیمتر که عذره ترکو منگول است مغولایی که حکومت میکرده بلی هندوستان اونام کستن مغول و ترک کسته اردوش کسته هم نسل گرد بودن منیش کسته بس ترکایی که دمن ایران بودن ترکای صفوی و ترکای سلجوقی اونا کسته منی امروز نه ترکی و کلان حصی مسلمان ها کسته فر مثال کسته مکه و مدینه را کسته شما تون عراق را مکه و مدینه را بزی طرف کسته شما بورین سیریا و فلسطین و کسته موجوده اسرائیل و همو تر کسته مصر کسته اینا کسته شمالی افریقا کسته نظیر دیستی
از سلجوقیا بوده که زباد هناك است سلجوقیا خودون خوره خلافت عثمانی که است خلافت عثمانی خود خوره مگه شما تو که مثلا در زی دور که مثلا گن پاودر امپایر بوده پوره علاقه مسلمانان که است بلیش عربا حکومت نمیکنه بلیش که است یگو قومی دیگه حکومت نمیکنه بلیز نه که است خالص ترکا حکومت میکنه یک طرف که است ترکا و مغول میکس که است بلی هندوستان و پاکستان که است حکومت میکنه صفویای ترکی فارسی زبان که است و اینترستینگ پوینت است که ارتش فارسی که میسته بیشک ارتش ترک بوده ارتشی مسلک که است مختلف بودن لیکن ارتش که است فارسی مغولایی که دبلی هندوستان حکومت میکرد دبلی پاکستان اونام که است لنگویج فارسی افیشیل لنگویج فارسی بوده صفویایی که ترک بودن شیعه مسلک بودن اونا هم که است فارسی که است چیزام کردن بیشک ترکی منیخ که میزدن که فارسی لکایم کردن سلجوقیایی که فرمسال زوات عثمانی خلافت عثمانی جمشه زبان ترکی منیخ کم میزدن لیکن افیشیل لنگویج که است فارسی ده پسان مثلا که است آخری طرف آخرش که است بزونا که است فارسی ریلن ده جای فارسی که است اونا ترکی که است بلی چیزی که است مایر خود ما ای تا ای که مثلا که است مدرن دور ما دیگه شما خود چون خبر هستین که مغولایی که دمنه چیزا بودن مغولایی که دمنه هندوستان بودن اونا را انگریزا شکست میده عثمانیایی که دبلی عربا حکومت عربا کست حکومت میکرد وقت موجود ترکی کست اونا را روسا و انگریزا کست شکست میده دیگه اونا کست دیسپایز نات که جمعون از دلیزی کست یک نو مادرن استیت هایی کست برو بدم شلیستی پاکستان وری مثل افغانستان وری کست مثل ایران وری کست حکومتا کست از دیل زو برو بدم شه لیکن حقیقت است که تا کلان دیر کست اینجی حکومتی ترکا بوده خب از اینی قسمت با هی تاریخ مثلا کست دلشم کست باشه خب از منیزی کست مو مورالی ستوری کست اینجی چیز است مورالی ستوری است که آذر کست نسلن کست ترک مغول است منیش کست بسیار مطلب ترکیش رنگتی آذر بسیار استرانگ است نسبت دی مغولیش کست مغولی نسبت آذر کست و قضی استرانگ نیست یعنی کم منیش کست من زیادتر چیزیش کست ما از لحاظ کلچر میگم از لحاظ نسل کست نمیگم من شاید مغولا کست اینجا زیاد منده دیر کست شما گر جنتیک تایپ تو کنین زیادتر مغولی چیزی آذر کست منش تو کن لیکن فرهنگی والا از لحاظ فرهنگ از لحاظ کلچر کست چرک یک قوم که جورن و از دی این ای که زیاد منم گو دی این ای منش رول نداره جنتیکس منش رول داره لیکن رول جنتیکس کست ترشریه دیگه استام کلانترین رول که دمانی یک علاقه داره او کست سرزمینی یک مردم است از بعد کست فرهنگ از او مردم است بعد از فرهنگ کست سیمنیش کست جنتیکس مای جینز مای دیگه مردمای شما ده یک گلوک علاقه روشن که مردمای کست جنتیکلی کست سیمیلره لیکن از لحاظ جغرافیا کست جدا شدن جدا دو قوم کست منی حساب میشه منی مثال طور پر امروز کست روسا و اوکراینین که منی جنگ نه اونا کست جنتیکلی بالکل سیم مردم است از لحاظ جینز سیم مردم مذهبا حتی کست سیم است زبانش بسیار بسیار نزدیک کست زبانم تر که مثلا آذرگی و ایرانی کست تو دور تو کن آذرگی و فارسی تقریبا سیمیلر است اگر منیش کست تو کن دیگه اون مقزمنیش کست تقسیم است لیکن تو امروز کست اون منیخ جنگ و فساد کست منیخ منا یا خود خور مثلا کست دو مختلف قوم کست منیخ حساب برای آذر هم کست اینمی چیز است اگر امروز فر مثال آذر از ازبک منیخ مثلا که طور پر مختلف میشه خود نسلا یک چیز است او مسئله فرهنگ است که مثلا کست آذر دیگه کست ترکی کب نمیزنه مثلا اگر ترکی لفظایش است لیکن زبانش کست فارسیه مطلب فارسی که امروز نه کست مور کست چنج لو قصد بدلیش که کست مو کست گفت از بالکل نگ نو زبان کست در نام آذرگی مو گبشیر کست مو میزنه اینجی خب دیگه تو کو دوم کست مسلکش کست شیعه بودن آذر کست بسیار کلان رول داره اینجی کست دیگه نه مثلا اینی مسئله فرهنگی کست اینجی دامیننت میشه از خاطر اینی مسئله فرهنگی از دیلزی کست یک قوم کست برو بداشت و از او کدام کلان کب کست اشتراکات سرزمینی خاطرگو قد ازبک داره لیکن مسئله ترست که باوندری که مثلا تو کلچر کی میده بزونار کست کم از یک دیش کست فاصله میده کم کست دغول شی دور جون خب
علی مثلا ما گبار کسته گفتم صرف از خاطر ازی گفتم که حاضره واقعا مثلا کسته ترک است ایسی کلان ملتی ترک شما مثلا حاضره است. لیکن مسئله ترسته که اموتر که ما شروع ویدیو گفتم مسئله پان اسلامیزم را گفتم، مسئله پان ترکیزم پرکتیکل نیست. چرا پرکتیکل نیست؟ ما از خاطر زو کست وارن منم دزی برای دوستایی که زولا چه زمانه دیگه از خاطر زو که این نیست که مطلب آزره نمیخواه، آزره ضرورت داره. حقیقت گبی است که آزره ضرورتی ترکار داره، ضرورتی مددی ترکار داره. و دمانی دنیا کسته این زمان که موتو کنی کلان ملکای ترکا هستن و طاقتور هستن که از لحاظ علم تو کنی، از لحاظ صنعت تو کنی، از لحاظ تکنولوژی تو کنی، پهناور سرزمینی تو کنی، آبادی تو کنی، زر لحاظ کلان است و برای آذر بسیار مفید است که مثلا کسته ایسی ازی بور این د مفاد آذر است که آذر کسته ایسی کلانی ملتی ترک کسته باشه او خود دیلی خواهش از ما است که مثلا کسته باشه. لیکن مسئله تر است که منی دنیای پرکتیس کی متوکن، منی دنیای پرکتیکل کی متوکن اگر مو دل خود ازو بسته کنی یم زور است که مو خود بازی بدی دیگه یم زو مثال ازرگی است که مگه د امیدی دوغ کس کسته آشنا کن همین مثال دیگه اینجام کسته اونمو مثال است. از خاطر زو خو بر ما کسته چند مثالا کسته برایشم بدم. ما از کویتا شروع چرا که مثلا کسته ساده چیزی که مردم کسته پیش چیم خو میگن شما خبر هستن که ترکا کسته مثلا موجوده حکومت ترکیه کسته از گاه زمان منی کویتا کسته اکتیویتی داره و اونا کسته پان ترک اسکول کسته جور کده. لیکن پان ترک اسکول کسته و دمانی علاقه وغوی دمانی علاقه بلوچاسته منی علاقه آذره شما کسته پان چیزا نمیگنه. الان که ویرم شما خبر هستن که از منی خودی کویتا کسته یک بلوک اوزبکار کسته ترکا آمدن کسته بردن در ترکی کسته آباد کردن. لیکن شما تو گونید که ترکیه کسته مهاجرایی که آذر است در منی کویتا نه برای مهاجرای آذر گو مدد کردن نه برای ریسیتلمنت از نه کسته از کویتا در ترکیه کسته گو مدد شده و نه گو اسکول برای آذر گو کسته جور کردن نه گو اسپیتال برای آذر. مثلا اکتیویتی ترکیه کسته در منی مردمای غیر ترکی کسته است لیکن منی آذره مو کسته اکتیویتی ترکار کسته ترکیه کسته مو نمیگرنه. پس ناره کی ترکیه میزنه که فرض مثال مو کسته پان ترک است مو کسته پورا ملت ترکیه کسته گم میزنه آذره به وقت کسته هیچ بریش چیزا نمیشه. و چند میلیون آذری که فرض مثال دمن ایران هستند که از حقی تعلیم و از حقی اولی خریدو و گاڑی خریدو از حقی یگو قسمی حکومتی شناخت که اونا رو مدد بده که اونا از برو ملک سفر کنن یا خلاصه کسته این می چیزار کسته علی دیگه ترکیه خوی کتا جای داره. لیکن ترکار کسته مو میگن که اونا کسته 1 میلیون یا 2 میلیون آذرر کسته هیچ وقت کسته اجازه دی مهاجرت ندادن یا اونا نوردن که بیرون اسکولینگ کنن مثلا کسته امو حق و حقوقی که فرض مثال یک شهروندی خود افغانستان اونا محروم شدن در ایران نه محروم شدن. اگر ترکی کسته چیز است خو یک کلان حسی آذرر کسته باید سپورت حکومت ترکیه کسته موجود خاص طور پر مهاجرای آذرر کسته. لیکن شما تو که کنتریبیوشن حکومت ترکیه کسته اینجا زیرو است برای آذره بالکل کسته زیرو است. خب یعنی علاوه حکومت ترکیه کسته شما میگن که ترکمنستان است، ازبکستان است، قزاقستان است. قزاقستان چه یک از کلانترین ملکای دنیا کسته از لحاظ وسایل به انتها وسایل داره، از لحاظ سرزمینی کسته بسیار سرزمینای به آباد داره، آبادیش بسیار کم است نسبت به وسایلش کی داره. لیکن شما میگن که قزاقستان هم کسته منیزو چیزا کسته گو رول کسته نداره. یک کلان حسی مردمای ترک کسته ایستی روس کسته کلان حسیش کسته مردمای ترک کسته ترکیه است دیگه. اونا تو که شما هیچ کانتریبیوشن از اون مردم کسته درباره زندگی آذر کسته نیه. خب ما کویتر کسته گفتم آذرگویی که مهاجرت دمن ایران است رو گفتم از بعد چی کسته ما مردمای آذرگویی که دمن افغانستان ما درو گپش میستم. شما خبر هستن که حکومت ترکیه کسته ایسی نیتو بود وقتی که مثلا حکومت طالبان چپشت اول حکومت چی و اینجی فوجای نیتو که ماد دمن افغانستان خود ترکیه is being مطلب پارتی نیتو کسته دمن افغانستان ماد. لیکن شما تو ونن که ترکیه حکومت ترکیه کسته آذرر زیرو سپورت کردن. مثلا کسته بریزی که مثلا حزب وحدت اگر ترکیه میخواست حزب وحدت سپورت میکرد و آذرگو خواستایی که داشتن خویسه نیتو بود
آذرگوز مثلا که بریز خود که وکالت خرسایی نمیتونست، لیکن اگر ترکی که پس پشت آذر که استادم شد، آذرگو که میخواست که مثلا که یک فوجی چاونی داشته باشه دمنی بامیان که دمنی آذرجه دی اولنا چیزای آذر بود که فرمسال آذرگو گفت خو اگر مو مطلب اسلحه خو میلی خو مطلب مو خطر داری اینی تایم که بریز مو که چرکس پیشه مو خانه مادن بری علاقه آذر چند دفعه قتل عام آذر شده، خو گفت کم از کم اینجا فوجی چاونی که دمنی علاقه آذرش نه او حکومت افغانستان مخالفت کرد دیگه، نیتو و امریکا که نه چیزا نکرد سپورت نکرد دیگه، ترکی که مو تو رول چینی و همونطور که ما گفتم که 5 ترک اسکولایم ترکی دمنی چیزا است دمنی پاکستان است، خب منی افغانستان هم ترکی که گلوک رول داشتن، لیکن شما تو منی هزارجات ترکی که کانتریبیوشن ندارن از لحاظ سڑک بریز نه انداختن، که اسکول جور کردن، اسپیتال که بریز نه جور کردن، نه که اولادش برای اسکالرشیپ که مثلا که کانتریبیوشنی که باید که حکومت ترکیه مکد کم از کم اگر نمکد وکالت در مکد دبنی نیتو که برای آذر که منی حکومت پیشنه حکومت افغانستان شما که میگن که کانتریبیوشن از نکست زیرو است و همونطور که گفتم علاوه ترکیه ما تا بلیم در گردن ترکیه نمیدونم دیگه ملکایش هم که است دیگه نه که تونی برای آذر که زیرو کانتریبیوشن داره، گفتم که ترکمنستان است، چیز است، قزاقستان است، قرقیزستان است، ازبکستان است، لیکن شما که تو منید که برای آذر که کانتریبیوشنی تمام از ترکا که خب ولی بعضی آذرگو که بعضی اوقات بله سوشل میدیا که میگن که گو دنا ترکی کی رنگیز ما و گو دنا گو استودنت باشه یا فرمثال یگو آدمی که فرمثال یک آدم است که مثلا وان مین پارتی مثلا که ما گپ شروع بگم که مثلا یک آدم است دافس خوششته پیش کامرا میره گو گپ میز نرنگیز ما و گو یوتیوب چینل رانه یا گو فیسبوک پیج که رانه وزو که دبری خانیخ که چندان پرچمی ترکار بله مختلف ملکار از آذربایجان را، ترکمنستان را، ترکیه را، قرقیزستان را بازم تر پرچمی مردمای مثل پرچمی آذرگورم که دمانی زو که شامل کنه پرچمی ای غورارم که دمانی زو که بیندخت دغول که باز به تو پوره از نه مختلف قوم های ترک پوریش لیکن پوریش یک ملت است، بخش یک ملت است. خب مثلا کسی رو مو پان ترکیزم که گپش میزنه خب مطلب تو کو باز از رو خوش میشم گو تو کو پرچمی هزار جادم که تو کو د مابین پرچمی ترک است ما مترکم ما خلاف از اینیم، ما بسیار خوش میشم که آذر که حصه ملت ترک باشه، لیکن مسئله ترسته که ترکایی که واقعا دمنی پاور است. ما نمیگم که یک اندیویدوال ترک نمیگم، همونطور که ما گفتم مثلا ما ما اختیاری مطلب ما که اختیار از ما صرف ده حد از خود مست دیگه، ما مطلب که منی پرسنل لایف از خود خوره د سختی که منیج نه مثلا پرسنل لایف از خود که تو داره امور که مو د سختی رن چی که مو بسنی یک قوم رکنی نمیتونی مطلب مو خود لیمیتیشن داره دیگه، زر لحاظ از وقت لحاظ، انرژی لحاظ، وسایل لحاظ، از لحاظ فکر لحاظ، از لحاظ سپورت، از لحاظ یک شخص دیگه یک فرد مطلب که محدوده، هر چیزی محدوده، همونطور که هر فرد اگر بیشتر دل سوچ کنه نه تو هر چیز تو محدوده، وسایل تو، وقت تو، ریسورسز تو، هر چیز تو محدوده، تو خو نمیتونی بیاند ریسورسز تو، بیاند وقت تو، بیاند چیزی تو نمیتونی. کانتریبیوشن از مهمیه که مطلب ما گو خیال گو ایده گو چیز ما استادمش پیش مو که یک گنتر میگه خو خیر یار ما یک گنته که از منی امروز که کار خور نمونی امروز که سه بشک باز روز است که تو اضافه آفر نزبلی کارت که میگه خو خیر امروز ما کار نمونم میگه ایده است تمام که شیر نو خو برای زمان لاس است پرسنلی لاس است، لیکن تو میگه خو اکسپتبل لاس است یعنی کانتریبیوشن از موست که فرمسال یا ما مشتم فرمسال دجازی کی برای پروفشنل لایف خو که امروز که بیش نیست کنه باز میگه خو خیر امروز که می کانتریبیوشن از مو برای قوم است میشنه روی دوری کیمره که میگه بشک مطلب اثر از او باشه نباشه کم از کم در ذهن از خود مطلب موگی که ارمو کانتریبیوشن داره خالی تر ایندیویدوال است که مثلا اونا که است پان ترکیزم قبول داره از دل هم قبول داره و منی ازبک هم است منی ترکمان هم است اونا که است مردمای قرقیز هم است اونا که است آذرام میتونه منی که است باشه، لیکن اونا ایندیویدوال اونا منی پاور نیه، اونا صاحب اختیار و صاحب اقتدار آدما که است نیستن. پس امزو خاطر که است دیگه یالی فرمسال که استم زو خاطر مگم دوستای آذرگویی که اینجا استم مگم اگر شما دل خورده زو بسته کنی که مو یار مو ایسی ملت ترک میشی دیگه ملتای ترکا بای اونا که آذر را نجات بده این مثلا خام خیالی است. پرکتیکل لایف کار نمونه منطقه پان اسلامیزم که است کار نمونه انت که است پان ترکیزم کار نمونه هر
قوم که او خود چی باید سرنوشت از خود جور کنه، همونطور که هر شخص سرنوشت از خود جور کنه، هر خاندان ذمہ دار است که سرنوشت خود جور کنه. اینجا هم که هر قوم باید که خودون چی باید سرنوشت از خود جور کنه. تو نمیتونی در امید دیگه بشینی، خوب نمیتونی که گو کس دیگه باید که تو رو نجات بده. امروز خاطر این پیغام از ما که برای دوستا بود که مثلا صحیح است، مثلا او خوب آی خوب خیال خوب است، لیکن صرف خیال است. اونا که پرکتیکال شی پاسیبل نیست. تا او تیم تا که شما خودون شما یک ملت باشین، تا که خودون شما از خود یک دولت داشته باشین، یک حکومت داشته باشین، از خود یک چیز داشته باشین، از بعد شما میتونین بورن دبلی تیبل کسته بشین. از بعد شاید ترکی کسته بشین کم گپ شما کسته گوش کنه. از بعد شاید ترکمنستان بشین قچم گوش. ترکمنستان یک دولت است. او کسته قد یک دولت هی میشنه گپ میزنه، قد آذر کسته گپ نمیزنه، از که آذر ملت خسته به دولت است. اما تر کسته قرقیزستان است. شما اگر صبح ملک جورشین شاید پاسیبلیتی است که شما کوآپریت کنین، لیکن دینوان یک فی الحال دینوان یک قوم کی به ملک و به سرزمین خونی ملکش قبضشت دیگه، لیکن به دولت است دیگه. نال مثلا کسته یک مردمی به دولت تر کسته کس بلی تیبل نمیشه، قچ گپ نمیزنه، قچ کوآپریشن کسته نمیشه. ما صرف اینی گبر کسته میخواستم بگم که برای بعض نوجوان دوستایی که تبلیغاتی پان ترکیزم را گوش کنه، بشنوه و جذباتی شنوه، گوه چه خوب ایدی است، اونا میتونه میسیوز شونه. شما کسته میتونین میسیوز شونه. همطور که ای غورا میشه، ای غورا در جایزی که بسنن کسته بشنه مردمی از خود خور کسته نجات بدن، کسته بشنه در جایزی که ای غورا را کسته برای چیزی از نکنه. اونا کسته امروز بازی دیستی دیگه اغیار شده. امروز کسته شما میگرین جوانای ایغور را کسته طالبان استعمال منه در خلاف آذر، در خلاف ازبک، یا اموتر کسته یا که ایغورار کسته ترکی کسته استعمال نه، در خلاف عربا کسته و در خلاف مردمان سوری کسته استعمال نه، یا کسته اموتر کسته ایغورار کسته داعش استعمال نه بوبره، در خلاف کردا کسته بیزن جنگانو کسته، یا در خلاف دیگه مردمان کسته سرزمینی خودون چیز یا کونا کسته در پاکستان بیاد در خلاف حکومت پاکستان کسته جنگ کرد. تو کن مردمی سرزمینی خودون چیز یا چرفته، اون مردمی که باید برای مردمی ایغور کسته جنگ کرد، اونا کسته امروز بازیچه دیستی او کسته ترکای حکومت ترکی و حکومتای نیتو و یا فرانسال انتر گروه ها کسته جور شدن دخلا مثلا کسته یک بازیچه جور شده برای چیزا کسته. این مو ترکی ایغورا کسته ولنریبل است که در قراری میتونه بازیچه دیستی دیگه جور شنه. امروز خاطر ما زره ویدیو جورم که بعض نوجوانا کسته امزالا گبی پان ترکیزم باید جذبه ازنار باید یک رسوخ کنه که شاخ برو بدر که در آذربایجان شاخ برو بدر کنه که در خلاف آرمینیانس کسته بوره، یا فرمسال گورو شاخ برو بدر کنه از دل ترکیه کسته که در خلاف عربا بوره، یا فرمسال گورو شاخ از گوجه دیگه برو بدر کنه، یا یک گورو استادش خلاف ایرانیا بوره جنگ کنه. دینوان مثال ما کسته یه گبار کسته خاطر ازم میزدم که نوجوانای ازمو کسته بازی نخرن. ترکسته صرف خود تو دکارت مای، خاندان تو دکارت مای، قوم تو دکارت مای، دیگه حد رکسته دیگه. امزوخ امونایی که از تو است باید کسته آدم وابستگیش کسته خود خوردم زو کسته محدود کنه، مطابق تایم خود، مطابق ریسورسز خود، مطابق چیزی خود کسته. دوستا کسته لازمی است یک اختلافی پوینت است دوستا از موی که زیاد شوقی پانتورگیزم داره، شاید گبایز ما که در زونه خوشی نه، لیکن ما هر چیز که در ذهن از ما لاجیکل ما کسته مگم، ما کسته اینجا یک هیستوریکال فیکتس هم کسته برایش ما کسته گفتم. شاید دوستا کسته از تاریخ مختلف برداشت داشته باشه، درباره شناخت از را مختلف برداشت داشته باشه دیگه. اونا کسته گر شما از والا که برداشت شما از ما که مختلفه، چای که وست تاریخ باشه، چای که شناخت از را باشه، چای که درباره پانتورگیزم باشه، چای که حتی که درباره اسلام پان اسلامیزم باشه، شما کسته در صورت سوال، در صورت اعتراض، در صورت کامنتری کسته گفته میتونین، دست ما کسته رسنده میتونین. ما خوشحال میشم مطابق چیزی کسته جوابش میدم، مطابق فهم و نالج از خود، مطابق درک از خود. امیدم که تایم شما ضایع نشده باشه. یک جهان تشکر.